سلام به شما که دوستتون داریم، بی قید و شرط، فارغ از هر رنگ، قوم، ملیت، زبان. فرشته اسفیدانی هستم، پژوهشگر و مشاور بین المللی سبک زندگی سالم. این ویدیو رو پرداختیم به مشکلات جنسی هم آقایون و هم خانم ها. معمولا این دیدگاه وجود داره که روابط زناشویی، روابط جنسی یک لذت چند دقیقه‌ای و حس رهایی هستش، در حالی که خیلی از بیماری ها رو اگه یک ارتباط درست، صحیح و در حد تعادل باشه میشه درمانش کرد. در ابتدا هم میپردازیم به بیماری هایی که با این روابط سالم میشه درمانش کرد و پیشگیری کرد از خیلی از مشکلات جسمی که برای افراد به وجود میاد. کسی که یک رابطه صحیح و درست داره از فشارهای عصبی در امانه. معمولا دچار افسردگی نمیشن، مخصوصا خانم هایی که به ارگاسم میرسن و یک رابطه درست دارن به این راحتی دچار افسردگی نمیشن. خانم هایی هستن که به اندازه کافی نشاط دارن، در طول روز صبور هستن و اینکه مقاومت دارن در مقابل مشکلات. اینو خیلی ها اینو اذعان کردن و برامون گفتن من وقتی این مشکل رو دارم و به ارگاسم نمیرسم در طول روز خیلی بد اخلاق میشم، نمیتونم ارتباط درستی با همسرم داشته باشم، نحوه حرف زدنم حتی خیلی تند میشه. یعنی میخوام بگم این مشکل باعث میشه افراد تحملشون در مقابل مشکلات اقتصادی و خیلی از مشکلات روزمره کمتر بشه. و جالب اینجاست خانم هایی که به ارگاسم میرسن اختلالات هورمونی پیدا نمیکنن. تنظیم هورمون استروژن در بدنشون نرمال هست و هورمون استروژن همون هورمونی هست که باعث میشه بدن دچار افتادگی نشه. خانم هایی که استروژن و پروژسترون بدنشون در حد تعادل هست معمولا سینه های پرتری دارن، گونه های پرتری دارن و کلا صورتشون خیلی کمتر دچار چین و چروک میشه. از پیری زودرس براشون پیشگیری میکنه و اینکه از داشتن اندام خوب همیشه لذت میبرن. تحقیقات نشون داده خانم ها و آقایونی که به ارگاسم میرسن و لذت کافی از ارتباطشون میبرن در مقابل دردها تحمل بیشتری دارن. دلیلش هم اینه که هورمون اکسیتوسین که یک هورمون هست و باعث ترشح هورمون آندورفین میشه. هورمون آندورفین هم یک هورمون ضد درد هست. پس باز هم باعث تنظیم هورمون‌های بدن در بدن خانم‌ها و آقایون میشه. گردش خون قوی میکنه و گردش خون وقتی تو بدن قوی تر میشه چون اکسیژن و مواد معدنی، مواد مغذی به تمام نقاط بدن میرسه، بدن میتونه بهتر سمزدایی کنه. یعنی یک رابطه درست و در حد تعادل باعث سمزدایی بهتر بدنمون میشه، باعث تقویت غده پروستات در آقایون میشه. و جالب اینجاست افرادی که یک رابطه درست و در حد تعادل دارن باعث میشه 50% کمتر از افراد دیگه که هیچ لذتی نمیبرن دچار سرطان پروستات بشن. آمارها نشون داده تعداد قابل توجهی از زوجین و زن و شوهرها علت طلاقشون برمیگرده به اینکه از روابط جنسیشون لذتی نمیبرن. دقیقاً توی این قضیه مشکل دارن اما عنوان نمیکنن، راجبش صحبت نمیکنن، مشاوره نمیگیرن، چون داشتن یک رابطه درست که به یک لذت کافی میرسه و طرفین از اون رابطه راضی هستن باعث میشه سلامت کافی داشته باشن، با نشاط باشن، عزت نفس داشته باشن، باعث صبوری میشه، میتونن رفتارهای همو تحمل کنن، قابل پذیرش هست خیلی از رفتارهای طرف مقابل و یک ارتباط قلبی مستحکم بین زوجین به وجود میاره. اگه ما یک رابطه جنسی رو 100 قسمتش کنیم 80% اون ارتباط روحی هستش و فقط 20% اون حکم فیزیکی رو داره. یعنی یه خانومی اگه میخواد در مورد این رابطه به ارگاسم برسه و از این رابطهش لذت ببره قبلش باید از لحاظ روحی آمادگی پیدا کنه و این بخشش خیلی مربوط به آقایون میشه که مهارت‌های کافی داشته باشن، اطلاعات کافی رو از طریق مطالعه کردن به دست بیارن
دارن و اون خانم قبل از اینکه ارتباطی شروع بشه از لحاظ روحی پیشنوازی لازم هست، صحبت‌های عاشقانه لازم هست تا به اون آمادگی برسه. این خانم بعد خیلی راحت و نرمال به اورگاسم میرسه. معمولا آقایون خیلی زودتر از خانم ها به اون نقطه اوج میرسن، خانم ها یه خورده دیرتر به اورگاسم میرسن. وقتی آقا کارش تموم میشه و خانم هنوز به اورگاسم نرسیده و به حال خودش رها میشه و ارتباط همونجا کات میشه، معمولا این خانم دردهای زیر شکم داره، کمر درد میشه، عزت نفسش رو از دست میده و کلا روحیات خوبی نداره. یه مشکل دیگه هم وجود داره در مورد این رابطه. خانم هایی که به اورگاسم نمیرسن یکی از دلایلش اینه که خودشونو قبول ندارن، خودشونو باور نداره، اندام خودشو قبول نداره و حس میکنه به اندازه کافی جذاب نیست، به اندازه کافی زیبایی نداره و این خیلی بده، اثرات منفی میذاره. اینو به عینه ما شاهد هستیم. خانم هایی که زیبا نیستن، یعنی زیبایی ظاهری ندارن، چون زیبایی تعریف داره، اما چون به اندازه کافی عزت نفس داره، به اندازه کافی بانشاد هست، تو رفتارش صداقت داره، خوش اخلاقه، خوش برخورده، این خانم به اندازه کافی در چشم اون آقا زیبا هست. اما خانم ها و آقایونی که به خاطر زیبایی همدیگر انتخاب کردن، اما بعد از مدتی چون دچار مشکلات رفتاری زیادی بودن، از زیبایی همدیگه حالشون به هم میخوره. فقط زیبایی بصری همو دیدن، در حالی که زیبایی درونی خیلی مهمتر از زیبایی بیرونی هست. یه خانم که به اورگاسم نمیرسه مستعد انواع سرطان ها میشه. پس خودمون رو بپذیریم با همونی که هستیم، با خودمون اینو بگیم من با ژنی که دارم، تغذیه‌ای که داشتم و تو محیطی که رشد کردم بهترین هستم. خودمون رو همینطور که هستیم بپذیریم و شکرگزار مواردی که داریم باشیم. بهتره که تمرکز کنیم رو داشته هامون. خدایا شکرت که با پاهام راه میرم، با دستم غذا میخورم، سالم هستم و این شکرگزاری ها باعث میشه تا خودمون همینطور که هستیم بپذیریم و وقتی که فرد خودش رو میپذیره و آروم هست، طرف مقابل هم همون حس رو بهش داره، چون ارتعاش منفی اینجا نداره. برای درمان این مشکل ما میتونیم از خیلی از راهکارها استفاده کنیم. از رنگ ها میشه کمک گرفت، از حس بویایی میشه کمک گرفت، چشایی و لامسه میشه کمک گرفت. خانم ها و آقایون باید یه سری ماساژ ها رو بلد باشن که باعث میشه به اوج برسن. عطرها و اتکلون هایی که طبیعی هستن استفاده کنن، عطرهایی که اکتیوشون میکنه، گرمشون میکنه. وقتی ما میگیم سرد مزاجی آقایون و خانم ها در ارتباط جنسیشون، یعنی که باید گرم بشه طرف. وقتی میاد عطر گرم استفاده میکنه، در حقیقت داره خودش رو گرم میکنه. وقتی که میاد شکوفه سنجد که به میزان یک قاشق غذاخوری هر شب باید دم بشه و استفاده بشه، داره بدن خودش رو گرم میکنه، اختلالات هورمونیشون بهتر میکنه. یا اینکه خانم هر شب رازیانه استفاده کنه، شبی 1 فنجان عرق رازیانه با عسل یا 1 قاشق رازیانه رو دم کنه که بهترین هست، بهترینه. رازیانه باید توی یک ویدیویی حتما بهش بپردازیم چون خیلی خواص بیشماری داره. یه ملاحظاتی هم داره. کسانی که کیس سینه دارن و کیس رحم دارن، اول کیس سینه و رحمشون رو برطرف کنن و بعد رازیانه استفاده کنن. رازیانه اختلالات هورمونیشون رو برطرف میکنه. فردی که داره رازیانه میکنه زمانی که سینه هاش پر شد، یعنی اینکه اون نتیجه کامل رو گرفته و وقتی که سینه هاشون به درد میاد یعنی کافیه، استوب، 1 هفته استفاده نکن و بعد دوباره شروع کن. جالبه که چین و چروک صورت هم برطرف میشه با استفاده از رازیانه. این گیاه مخصوص خانم ها هستش. خانم هایی که این مشکل دارن و آقایونی که این مشکل دارن حتما از گیاه جنسینگ کمک بگیرن. جنسینگ جزو اون ریشه هایی هست که مخصوصا قرمزش هم در خانم ها و هم در آقایون برای تقویت میل جنسیشون فوق العاده است. اثر مثبت داره، خیلی‌ها دارن ازش استفاده میکنن و نتایج مثبتش رو فقط بعد از استفاده 1 هفته دیدن.
به شدت تقویت میل جنسی براشون انجام میده و اینکه ریز مغذی ها و درشت مغذی ها کمبود ویتامین های بدنشون هم جبران میکنه. چون خیلی وقتا خانم هایی که و آقایونی که این مشکل رو دارن به خاطر کمخونی هست، به خاطر کمبود برخی از ویتامین ها هست و استفاده از یک تغذیه درست و سالم کمک میکنه تا این مشکلشون برطرف بشه. از سیاه‌دونه عسل کمک بگیرید. سیاه‌دونه رو نیم کنید، مقداری عسل بهش اضافه کنید و هر 12 ساعت یه قاشق چایخوری ازش میل کنید. اما در جایی که دارین جنسینگ استفاده میکنید یا سیاه‌دونه، میتونید یکی از این دو مورد رو انتخاب کنید. هر دو مورد مجاز نیستیم استفاده کنیم. روزانه 3 عدد خرما رو حتما میل کنید. با وعده‌های غذاییتون پیاز استفاده کنید. اونایی که خیلی گرم مزاج هستن پیاز همراه با لیمو ترش تازه استفاده کنن. تخم مرغ رسمی و بومی رو مصرف کنید. در هفته چند بار تا میل جنسیتون تقویت بشه و بهتر بشه. آش گندم و جو درست کنید، یعنی نصفش گندم باشه نصفش جو باشه و سبزیجات تازه بهش اضافه کنید و در هفته چند بار میل کنید. روزانه 1 پیاله نخود پخته مصرف کنید چون ویتامین ای فراوانی داره و کمک میکنه به تقویت میل جنسی در آقایون و خانم ها. از گوشت راسته گوسفندی استفاده کنید. هم خانم ها هم آقایون باعث تقویت میل جنسی میشه و جالب اینجاست کسانی که دچار کمردرد هم هستن وقتی در هفته 2 بار گوشت راسته گوسفند استفاده میکنن کمردردشون هم بهتر میشه. یکی دیگه از علت‌هایی که خانم‌ها ضعف جنسی دارن خشکی واژنشون هست که زمانی که رابطه دارن خیلی اذیت میشن و باعث میشه که اون میل جنسیشون خیلی افت پیدا کنه. شما هنگام رابطتون استفاده کنید از روغن زیتون. بپردازیم به رنگ‌ها. استفاده از رنگ‌ها یک دنیاییه ولی افراد کمی هستن که اطلاعات کافی راجبش دارن. خانم های محترم، دوست عزیز من، اگه این مشکل دارین و خانم هستین حتما استفاده از رنگ ها رو جدی بگیرید. اگه همسرتون به شما تمایل کمی داره در این موضوع از رنگ قرمز استفاده کنید. رنگ قرمز محرک هست و جذب میکنه، باعث میشه هر دو طرف اکتیو بشین. حتی میتونید اگه هر دوتون دچار سرد مزاجی هستین در اتاق خوابتون به اندازه کافی از رنگ قرمز استفاده کنید یا تلفیقی از رنگ قرمز و سبز باشه. رنگ آبی برای کسانی که میل جنسیشون در حد افراط هست یا کسانی که میل جنسیشون متعادله اما آرامش ندارن، آرامش فکری ندارن، از رنگ آبی استفاده کنن. این باعث آرامش میشه اما نباید افراط کنیم چون افراط استفاده از رنگ آبی درسته آرامش میده اما گاهی وقتا باعث رخوت و سستی هم میشه. در حد تعادل باید استفاده بشه. خانومی که این مشکل داره استفاده کنه از رنگ زرد. فوق‌العاده است. رنگ زرد ضد افسردگی عمل میکنه و نشاطتون رو چندین برابر میکنه. وقتی خودتون استفاده میکنید با دیدن اون رنگ تو تن خودتون هم باعث میشه خودتون میل بهتری داشته باشین و گرمتون میکنه، یعنی گردش خون رو قوی تر میکنه. رنگ نارنجی هم همینطور هست. رنگ نارنجی و قرمز گردش خون رو بالا میبره و فرد اکتیو میشه، ضمن که یک محرک هم هست. یه نکته جا مونده راجع به رازیانه، چون ممکنه خیلی از شما از این سوال داشته باشید خب من رازیانه نمیتونم استفاده کنم، چی بخورم؟ شما بومادران اگه استفاده کنید منظم روزانه 3 فنجان در کنارش میوه فصل هم استفاده کنید تا بدنتون دچار خشکی نشه. کیست رحم و کیست سینه رو برطرف میکنه، ضمن اینکه میتونه تا حدود زیادی هم خواص رازیانه رو براتون داشته باشه. زمانی که کیستون برطرف شد از رازیانه استفاده کنید. از روغن مالی همینطور، کسانی که میل جنسیشون کمه استفاده کنن از روغن سیاه‌دونه در موزه رو ماساژ بدن، هم خانم هم آقا، و خانم ها هم زیر شکمشون رو ماساژ بدن. کاپینگ انداختن هم انتخاب درستی هست که گردش خون قوی تر میکنه. هر عاملی که باعث تقویت تخمدون ها بشه میل جنسی رو هم افزایش میده. ورزش رو دست کم نگیریم. حتما و حتما در طول روز ورزش به اندازه کافی یا پیاده روی داشته باشیم که هم کمک میکنه به درمان خیلی از بیماری ها از جمله ضعف قوای جنسی.
این ویدیو خیلی مهمه و خیلی ها از این قضیه رنج میبرن ولی خیلی بازگو نمیکنن و حتی باعث میشه مشاوره های غلط بگیرن. دارو نمیتونه مشکل این افراد حل کنه. اگه دارو میتونست مشکلات ما را حل کنه، بیماری ها را درمان کنه، که الان ما دیگه نباید بیماری داشتیم. پس ما با تغییر در لایف استایلمون میتونیم این مشکل حل کنیم. لایک شما هم باعث میشه خیلی از افراد با دیدن این ویدیو به آرامش برسن. اگه عضو کانال ما نیستید، ما رو سابسکرایب کنید و ویدیوهای ما رو ببینید. ما سبکی بسیار ساده برای درمان بیماری ها داریم. همیشه با نشاط باشید.